بفرمایید. بفرمایید بشینید. من میرم عروسا بیارم. لطفاً عجله کنید. من یه مراسم دیگه هم دارم. تو که هنوز آماده نشدی. عاقد و شاهد بیرون نشستن. من به هیچ قیمتی باهات ازدواج نمی کنم. شنیدی چی گفتم؟ چرا با هم ازدواج نمی کنی؟ جانان، هنوز نفهمیدی که من میخوام فقط با تو ازدواج کنم؟ میخواستم مال من باشی، ولی تو خواستگاریمو قبول نکردی. تو دانشگاه باهات حرف میزدم اما تو جوابمو نمیدادی. خوب گوش کن. میدونی که من باهات شوخی نمی کنم. میخوام برای بقیه عمرم کنارت باشم. میخوام اسممو با اسم تو یکی کنم. من هیچ وقت بهت بی احترامی نمی کنم. من سعی کردم که درد تو رو درد خودم بدونم، اما تو فقط گفتی که من قاتل برادرتم. سعی کردم تو قلب جایی برای خودم باز کنم، اما ببین جانم، اگه قبولم نکنی نه خودم زنده میمونم و نمیذارم تو زنده بمونی. واسه همینه که دارم بهت میگم تا 5 دقیقه دیگه بیای بیرون و با من ازدواج کنی، وگرنه هیچ اتفاقی نمیفته جز این که 2 تا زندگی تباه بشه. ببینم میتونی جلوی بیرون رفتنمو بگیری یا نه؟ لجبازی نکن جانان. اگه لجبازی کنی مجبورم یه کاری دست خودمون بدم. فقط 5 دقیقه دیگه وقت داری. 5 دقیقه دیگه آماده شو و بیا بیرون. میخوای مجبورم کنی؟ میخوای مجبورم کنی؟ با زور میخوای چی کار کنی ها؟ میخوای چی کار کنی؟ شما هم شنیدین یا نه؟ فکر کنم صدای جیغ یه زن رو شنیدم. نه آقای عاقد، اشتباه میکنی. اصلا صدایی نیومد. ما که هیچی نشنیدیم. میخوای منو مجبور کنی آره؟ بیا من آمادم. بگو باید کجا رو امضا کنم. فقط میخوای این کاغذها رو امضا بکنم یا بریم؟ من ازت متنفرم رحیم. امروز منو از اینجا میبری، اما من هیچ وقت تو رو قبول نمی کنم. با من ازدواج کنی یه جنازه رو از اینجا میبری رحیم، نه جانان تو. یعنی اینقدر ازم متنفری؟